امشب در 24 ابهام در سرنوشت مذاکرات تهران و واشنگتن همزمان با جایگاه متزلزل بایدن و آمدن پزشکیان. نیویورک تایمز میگه قدرت رئیس جمهوری در ایران محدوده، اما امید غرب برای گشایش دیپلماتیک بیشتر شده. سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی در کنفرانس محافظه‌کاری ملی در واشنگتن. او گفته خواهان همکاری و دوستی بیشتر برای پس گرفتن ایران از جمهوری اسلامیه. انتقاد نماینده ویژه سازمان ملل در امور حقوق بشر ایران از نبود استراتژی دولت بایدن برای مقابله با تهران. کاخ سفید در واکنش گفته از راه دیپلماسی در این زمینه کار میکنه. و رهبران ناتو به دنبال اتحاد و نزدیکی بیشتر، آماده برای خط و نشانهای دونالد ترامپ. دبیرکل ناتو میگه پیروزی روسیه در اوکراین رهبران چین، ایران و کره شمالی رو جسورتر میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نیویورک تایمز نوشته با انتخاب پزشکیان به عنوان رئیس جمهوری ایران احتمال نرمش در سیاست خارجی تهران و حتی فرصتی برای گشایش دیپلماتیک و مذاکره با غرب بیشتر شده. این مقاله تاکید کرده که تصمیم گیرنده اصلی سیاست خارجی ایران خامنه‌ای و احتمال بازگشت ترامپ به کاخ سفید کار احیای برجام رو با چالش روبرو می‌کنه. اما به گفته نیویورک تایمز احتمال پیشرفت دیپلماتیک در مذاکرات هسته‌ای با غرب در دوره ریاست جمهوری یک اصلاح طلب که از سیاست تعامل بین‌المللی و بهبود روابط با غرب برای پایان دادن به تحریم‌ها حمایت کرده بیشتر میشه. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با مساق طالبلو، می‌بینید که در زیر زمامداری پزشکیان ایران و آمریکا بتونن به توافق برسن؟ مرسی از دعوتتون فردان خان. سوال خیلی خوبیه، ولی ببینیم چیزی از طریق ساختار جمهوری اسلامی ایران که تغییر نکرد، بلکه نیت و راهبرد جمهوری اسلامی تغییر نکرد. رفتار شاید امکانش باشه، مثلا لفظی پزشکیان یه سری چیزا رو تغییر بده برای یه سری آدمایی که اومده بود که قرار بیان رو کار، مثلا که الان خبرش هست که آقای عراقچی شاید پروموشن بگیره از نایب وزیر امور خارجه به وزیر امور خارجه. شاید اینا بتونن اگه ترم دوم بایدن باشه دوباره بایدن رو بکشن سمت خودشون، یا از طریق 5+1 یا از طریق گسترش این کانال بسیار خطرناک به نظر من که از طریق عمان وصل شده به یک دیپلماسی که مانع اعمال این تحریم‌های نفتی و پتروشیمی و غیر و ذالک که الان وجود داره روی قانون آمریکا، یه مانعی صدراهی روی ایران داشته باشن. و اگرم که دولت ترامپ خب پزشکیان با چهره عوض شده و لبخند و اینا، شاید و این گفتمان ساخت و ساز شاید بتونه یک شکاف عظیمی دوباره ایجاد کنه بین این همپیمانان در اقیانوس اطلس و بیسیکلی صدراهی ایجاد کنه واسه تحریم‌های پهپادی، موشکی، نظامی، هسته‌ای و تروریستی در اروپا. و اگرچه مثلا دولت ترامپ سعی کنه اروپایی‌ها رو به سمت خودش بکشه، همین روند دولت پزشکیان مانع ایجاد کنه. به نظر من ایشون به این علت پروموت شده بود و به نظر منم کاندید مورد علاقه خامنه‌ای. آقای نامور حقیقی، خود گزارش نیویورک تایمز هم اشاره میکنه که تصمیم گیرنده نهایی در سیاست خارجی علی خامنه‌ای. چقدر فکر میکنید که اتفاقا خود او میخواد که یک راپروشمانی انجام بده واقعا؟ سلام خدمت شما بینندگان عزیز و جناب آقای طالبلو. ببینید، باید در یه چشمانداز کلی نگاه کنیم. اگر گزارش آقای برنز رو قبول کنیم که ایران نمیخواد، تصمیم نگرفته که بمب بسازه، بنابراین ایران در 14 ماه آینده یا با توافق کنه یا بایستی بره به سمت ساخت بمب و عواقبش رو بپذیره، یا همین وضعیت ادامه بده که احتمال زیاد اروپایی‌ها مکانیزم‌هاش رو فعال کنن. من فکر می‌کنم اگه با اون چیزی که الان داره اتفاق میفته نگاه کنیم، به نظر من ایران میخواد توافق کنه. این توافق در حال حاضر بیشتر مدیریت تنش هست، یعنی اینی که با وضعیت جدید تا قبل از انتخابات آمریکا مدیریت تنش خواهند کرد. بخشش مربوط به روابط ایران با آژانسه، بخشش هم ادامه مذاکرات با دولت آمریکا و مسائل منطقه‌ای. اون چیزی که مهم هست این است که اگر دولت آقای بایدن تداوم پیدا نکرد و آقای ترامپ اومد، چطوری انجام خواهند داد. ببینید 3 موضوع هست که کلیدی. یکی اینه که
من فکر میکنم که این دولت مذاکره مستقیم خواهد کرد، حالا چه بایدن بشه و چه آقای ترامپ بشه. نکته دوم اینه که چون بدون مذاکره مستقیم به نظر من امکان هیچ راه حل خیلی بنیادی پیدا نخواهند شد. دومی که مذاکره اگر بکنن اون موقع مذاکرات منطقه‌ای هم هست، چون همین الان در مورد مسائل منطقه‌ای دارن با آمریکایی‌ها مذاکره میکنن. نکته سوم این است که در مورد رئیس جمهوری این نکته مهمه. رئیس جمهور در دور اول به خصوص در 2 سال اول اون پیامی رو که با انتخاب خودش میاره قطعا تزریق میکنه تو سیستم. شما نگاه کنید همه رؤسای جمهور در دور اولشون اون گفتمانی که باش رأی آوردن اون در حال تأثیر داره تو خود سیستم. گفتمان آقای پزشکیان گفتمان تعامل بوده و اینی که توسعه ایران بدون تعامل با غرب و عادی شدن شرایط ایران امکان ناپذیره. بنابراین از جنبه با اینکه در مورد مسئله هسته‌ای سریع صحبت نکرده اما بحثش تعامله و از همه مهمتر رئیس جمهوری از این بابت تاثیر داره. ببینید یکی از مشکلات دولت آقای رئیسی این بود که کسانی که وارد مذاکرات می‌شدن تصویری که از روابط بین‌المللی تصویر از مذاکرات منتقل می‌کردن برای تصمیم گیری تصویرات اشتباهی بود و بر مبنای همون هم تصمیم می‌گرفتن. من فکر می‌کنم که این دولت با توجه به اینکه میدونه بدون حل مسئله هسته ایران قطعا مشکلات اقتصادی حل نخواهد شد، تمام کوشش خواهد کرد که این موضوع رو حل کنه. از اون طرف هم آقای ترامپ قطعا با توجه به اینکه میخواد مسئله روسیه رو حل کنه و شاید حل بکنه طبیعتا مایل نیست که وارد یک درگیری بشه که این بار دو طرف درسای عبرت گرفتن از سری قبل. ترامپ متوجه شده که تحریم حداکثری کار نمیکنه به این معنی که بتونه ایران رو به زانو در بیاره. ایران هم متوجه شده که ادامه این تحریم ها حاکمیت رو با چالش های بنیادی روبرو میکنه. بنابراین من به نظرم دو طرف میرسن به یه وضعیتی که بتونن به توافق دست پیدا کنن. بستگی داره که البته خب اتفاقات خاص نیفته. اگه مسئله ایران در مورد اسرائیل بخواد حرکت‌های تندی بکنه اونا میتونه تمام شرایط عوض کنه. ایران باید هم در مورد مسئله هسته‌ایش هم در مورد مسئله اسرائیل هم در مورد مسئله منطقه‌ای انعطاف پذیری بیشتری نشون بده، مذاکره مستقیم کنه و اپروچ مثبت بگیره. بدون این قطعاً با چالش روبرو خواهد شد. آقای طالبلو، تقریبا همه میدونن که دموکرات‌ها در وضعیت خیلی جالبی قرار ندارن با نامزدی جو بایدن. حتی خود او هم تاکید داره که دست کم در مناظره خیلی قوی ظاهر نشده. به نظر میاد اگر همه چیز شبیه شرایط فعلی پیش بره احتمال پیروزی دونالد ترامپ خیلی بالا هست. چقدر فکر می‌کنید دونالد ترامپی که خودش از توافق برجام خارج شده حاضر باشه دوباره وارد یک توافق هسته‌ای با ایران بشه؟ ببین کاملا شرایط رو بایستی اون موقع پیش بینی کنیم چی میشه دیگه. اگه یادتون باشه در سالهای کمپین 2015 و 2016 ایراد اون موقع کاندید دونالد ترامپ نه این بود که مثلا از انتقاد ایشون از برجام این نبود که من از روز اول باید بکشم بیرون و دیدیم که به تدریج پا بیرون از برجام گذاشته بود. ایراد ایشون از برجام این بود که به اندازه کافی دیل خوبی نبود. برای همین واسه 9 ماه اول اگه یادتون باشه با این ترویکای اروپایی انگلیس، فرانسه و آلمان سعی کرده بود اصلاح کنه برجام و موضوع موشکی رو بیاره تو، موضوع سانست ها رو بیاره تو و یه سری موضوع دیگر هم بیاره تو و البته اونا به توافق نرسیدن. اگه ترامپ دوباره با همون شیوه بیاد سر کار، به اصطلاح همین واژه دیل میکر رو ببره جلو، شاید اون تیمی بازمونده های تیم روحانی که دارن میان جزو تیم نوین آقای پزشکیان شاید اونا بتونن و سعی کنن روی این موضوع ویراژ برن، ابزاری استفاده کنن، نه اینکه به یک راه حل جدیدی یا یک راه برجام 2.0 به اصطلاح برسن، بلکه شاید زمان بخرن که اون مکانیزم ماشه که قرار اکتبر 2025 دیگه لغو بشه، اول یه مانع ایجاد کنن که اون ماشه کشیده نشه و بعد از اون هم سعی کنن ترامپ رو بیارن در میدان. ولی من بعید میدونم اگه دولت ترامپ گوله در این مثلا کوتاه مدت این 9 ماه اولی که داره شما میرسه به اون اکتبر 2025 اون ددلاین به اصطلاح مکانیزم باشه، شاید در چنین دامی بیفته.
آقای نامور حقیقی، میدونیم که نقش اسرائیل چقدر مهم هست در این وسط و برخلاف دولت بایدن میدونیم با دولت ترامپ آقای نتانیاهو روابط خیلی حسنه‌ای داشت. چقدر فکر می‌کنید اسرائیلی ها کنار خواهند ماند و تماشا خواهند کرد یک توافق دیگر رو بین ایران و آمریکا؟ گفتم حالا بستگی داره که مسئله فلسطین چطوری حل و فصل بشه، مثلا بتونن توافق پایدار پیدا کنن بین اسرائیل و فلسطین. ولی به هر حال اگر فرض کنیم همین وضعیت ادامه پیدا کنه و آقای ترامپ بیاد سر کار، طبیعتاً بدون اینی که ایران موضع درستی بگیره در مورد مسئله اسرائیل، اقداماتی که به هر حال اونا انجام خواهند داد قطعاً تاثیر میذاره در سرنوشت مذاکرات. ایران تنها راهی که میتونه بکنه اینه که باید بیاد به سمت ترک مخاصمه بدون کمک به حماس و اینا، ترک مخاصمه بدون شناسایی، مثل کاری که الان فرض کن پاکستان داره، فرض کنید عراق داره. این تنها مسیری است که میتونه کمک کنه موضوع. اما در مورد مسئله هسته‌ای ایران دو تا راه حل بیشتر نداره که با ترامپ بتونه توافق کنه. یکی اینه که پیشنهادی که آقای دکتر میرانی و هیکس دادن، یعنی در 2015 در مجله دانشمندان اتمی، یعنی ایران بره غنیسازی رو بده و در ازاش تکنولوژی ساخت نیروگاه بگیره. دیدی که کره جنوبی کرد. خب بعید میدونم حکومت با این همه تبلیغات و خوبیت این کار انجام بده. این بهترین چیزه برای ایران، برای که تحریم‌های اولیه رو میتونه برداره. و دو تا سناتور آمریکایی هم پیشنهاد دادن با اینی که ایران هم تضمین بانک سوخت داشته باشه. این بهترین راه حل برای ایرانه. ولی با توجه به اینکه این کار نمی‌کنن، تنها راه حلی که میتونه آقای ترامپ رو بیاره توافق و خودش هم گفته اینی که اون غروب رو افزایش بدن. اگر ایران واقعا نخواد بمب بسازه، طبیعتاً میتونه این کار انجام بده و هیچ مشکلی براش پیش نمیاد. و اونا هم، ترامپ هم خب یه دیل جدیده دیگه، برجام نیست، یه دیل جدیده و اسم آقای ترامپ هم روشه و برای ترامپ هم راضی کننده خواهد بود. این تنها مسیری است که ممکنه انجام بده. در این حال نباید فراموش کرد ایران باید یاد بگیره اگر مثل سری قبل بخواد توافق بکنه ولی در حوزه منطقه‌ای علیه منافع قبل اقدام بکنه یا اقدامات ضد نظم بکنه، طبیعتاً هر توافقی شکننده خواهد بود. این تنها راهی است که میتونه انجام بگیره. در این حال هم من فکر میکنم که اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها میدونن این مکانیزم ماشه تنها کارتی است که اونا دارن و این کارت نیست، چیزی نیست که ایران بتونه اونا رو گول بزنه، کلک بزنه، وعده بده. اون آخرین کارته و اونا طبیعتاً نشون دادن که در مورد آخرین کارتشون کاملا هوشیارن و اون رو به جا و با منافعشون مصرف کنند. آقای طالبلو، تنش ایران در منطقه در سطح جهان به خصوص سر برنامه هسته‌ایش در بالاترین سطح، اگر فردای روی کار آمدن ترامپ آرام آرام مذاکرات شروع نشه و در دوره زمامداری او به یک توافق هسته‌ای دیگر نرسند، چه خواهد شد سرنوشت ایران و غرب به نظرتون؟ چند تا چیز بستگی داره. یک همون نهضت داخلیه که امیدواریم بتونیم وقت باشه به اون بپردازیم و هم حمایت حد اکثری واشنگتن یا توان حمایت حد اکثری واشنگتن از موج تظاهرات در آینده که به احتمال زیاد خواهیم دید. ولی در رابطه با منطقه خب بستگی داره. مثلا اگه جمهوری اسلامی دوباره علنی و از خاک خودش موشک بزنه، خب به اسرائیل یا به پایگاه‌های آمریکا یا از طرف همین شبه نظامی‌ها که خودش میگه محور مقاومت، اون شاید معادلات رو کمی عوض کنه. ولی تو اون 9 ماه 10 ماهی که نرسیده به همون اکتبر 2025، زمانی که این مکانیزم ماشه باطل میشه از طریق سازمان ملل، به احتمال زیاد جمهوری اسلامی سعی میکنه خودش رو تجهیز کنه، مثلا با ساخت و ساز، با صدور این سلاح‌ها به شبه نظامی‌ها. اوردی ما فکر کنم دیروز یا پریروز خبرش در رویترز بود اختصاصی که در 2 تا خط تولید ایران بسیار فعال واسه تولید موشک‌های سوخت، هم سوخت جامد هم سوخت مایع، و طبیعتاً خودش رو واسه شرایطی که در 2019 و 2020 در خلیج فارس دیدیم به احتمال زیاد سعی میکنه خودش رو تجهیز کنه و اونجا هم بستگی داره که اگر ترامپ درسی چیزی از اون 1.5 سال آموخته بود یا نه و میتونه این فشار اقتصادی حتی اکثری رو ببره در حوزه های دیگه، شاید دیپلماتیک، یعنی با کشورهایی که همپیمان خود آمریکا در خلیج فارس که در این 1 سال 2 سال اخیر رفتن نزدیکتر، یعنی نسبتاً نزدیکتر به تهران، و یک خط دیپلماتیک نوین از طریق اروپا و سازمان ملل. ممنونم از هر دوی شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو.
شاهزاده رضا پهلوی در کنفرانس محافظه‌کاری ملی در واشنگتن خواهان همکاری و دوستی برای پس گرفتن ایران از جمهوری اسلامی شد. آقای پهلوی در سخنرانیش با عنوان پایان دادن به خلافت اسلامگرا و بازگشت به دولت ملت گفت با بازگشت قدرت به مردم ایران به متحد آمریکا و شریک نزدیک اسرائیل و کشورهای عربی بدل میشه و پیمان ابراهیم به پیمان کوروش گسترش پیدا میکنه. امروز ایران با الهام از تاریخ باستانی و تمدن بزرگمان در تب و تاب یک احیای ملی، یک بیداری ملی، یک رنسانس ملی است. ایرانیان مردمی سرافراز و قدرتمند با تاریخی پر افتخار و دیرینه هستند و حاضر نیستند آن را در برابر یک اتحاد نامقدس واگذار کنند. همانطور که هموطنانم در خیابانها یا بر سر آرامگاه کوروش کبیر شعار می‌دهند ما می‌جنگیم، می‌میریم، ایران رو پس می‌گیریم. نوید محبی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. مسار محبی، شاهزاده رضا پهلوی سخنرانی‌های اینچنینی در اندیشکده‌ها در کنفرانس‌های مختلف زیاد کرده، اما در یک محل جناحی سیاسی آمریکا که متوجه یک جریان خاص سیاسی است کمتر سابقه داشته. به نظرتون چه دلیلی داشته و چه پیامی داره میفرسته؟ با سلام به شما و ممنونم از دعوتتون. ببینید، شاهزاده رضا پهلوی در 45 سال گذشته با جریان‌های مختلف سیاسی در کشورهای مختلف دنیا دیدار کرده، به این خاطر که اهمیت داره که یک اجماعی شکل بگیره در سیاست کشورهای غربی در رابطه با ایران که هر کسی که بر سر کار میاد سیاست‌هایی رو اتخاذ بکنه که به نفع مردم ایران باشه و یه سیاست برد هم برای مردم ایران و هم اون کشورها باشه. در این کنفرانس 2 روزه‌ای هم که انجام شد در شهر واشنگتن دی سی، از جریان‌های مختلف محافظه‌کاری آمریکا درش شرکت داشتن و همینطور کشورهای غربی. همونطور که می‌دونید امروز در جریان محافظه‌کاری غرب یک جریان واحد و منسجمی وجود نداره و جریان‌های مختلفی هستند. امروز هم در این کنفرانس نزدیک به مثلا 8 نفر از سیاستمداران آمریکا از سنای آمریکا شرکت کردن، کسانی که به اصطلاح شاید بگیم از جریان جورج بوش به اصطلاح نزدیک هستن و کسانی که حالا شاید سیاست‌های عوامگرایانه تری دارن. مثلا از اندیشکده‌های مختلف واشنگتن دی سی، اندیشکده‌های مطرح مثل هادسن و جاهای دیگه امروز شرکت کردن و همینطور ما چهره‌های ارشد حزب محافظه‌کار انگلستان رو داشتیم، خانم براورمن شرکت داشتن و من فکر می‌کنم که اهمیت این موضوع اینه که صدای ملت ایران از طرف کسی که این چنین معقولیت و مشروعیتی داره در داخل کشور به گوش نهله‌های مختلف فکری و سیاسی غرب برسه. به ویژه اینکه امروز در این کنفرانس افرادی شرکت کرده بودن که احتمال بسیار زیادی داره که در دولت بعدی آمریکا نقش‌های مهم و کلیدی رو به عهده بگیرن. ولی از این منظر پرسیدم که فکر نمی‌کنید اون نقش فراجناحی که خود ایشون بارها گفتن برای خودشون متصور هستن تحت تاثیر قرار میگیره وقتی در یک فضای محافظه‌کاری این چنینی سخنرانی میکنن؟ ببینید، من این مثال بزنم. همونطور که گفتم شاهزاده با همه دیدار میکنن و مهمه که این صدا به همه جریان ها برسه. برای مثال همین 1-2 ماه گذشته شاهزاده رضا پهلوی دیدار داشتن با اعضای ارشد حزب کارگر در انگلستان که امروز در هفته گذشته به مقام‌های ارشد کابینه رسیدن و در آنجا شرکت داشتن. شاهزاده رضا پهلوی با رهبر حزب سوسیال دموکرات آلمان در ماه‌های گذشته دیدار داشتن و همینطور هم اگر نگاه بکنیم در جریان سفر سال گذشتهشون به اروپا، شاهزاده رضا پهلوی با نمایندگان حزب سوسیالیست فرانسه هم دیدار کردن. در واقع میخوام بگم که این چیزی که مسبوق به سابقه هست و شاهزاده همیشه سعی میکنن که صدای مردم ایران رو به جریان‌های مختلف برسونن. ببینید
ما به عنوان ملت ایران نباید همیشه دست و دلمون بلرزه که فردا ممکنه چه کسی بیاد بر سر کار در داخل آمریکا یا کشورهای غربی. ما باید با همه ارتباط داشته باشیم، با همه تعامل داشته باشیم و اون سیاست‌های مد نظرمون رو بگیم. یک نکته‌ای که وجود داره اینی که حرف شاهزاده با هر کس و هر جریانی که دیدار کرده تفاوت نکرده و همیشه همون حرفا رو زدن. البته خب نوع صحبت‌ها و شما وقتی که به یک جریانی می‌خواید تعامل بکنید، نگرانی‌های اونها رو هم در نظر می‌گیرید و منافع مردم ایران هم در نظر می‌گیرید. یه چیزی که شاید بسیاری در بخش عوام فکر کنم پیامگیرتون نوتیفیکیشنش روشن، اگه بتونید خاموش کنید صداش میاد. بله مرسی. حتما یه چیزی که شاهزاده همیشه سعی کرده که در به اصطلاح چند ماه گذشته به خصوص فعالیت‌هاشون رو تشدید کردن، همه جریان‌های سیاسی باید نسبت به وضعیت ایران و سیاست مناسبی که در قبال ایران اتخاذ بکنن در جریان قرار بگیرن. من این مثالی بزنم برای حزب محافظه‌کار آمریکا، مخصوصا کسانی که در نهله فکری عوامگرایانه تر هستند، همیشه بحث حضور سربازان آمریکایی در واقع منطقه خاورمیانه مشکل بوده. شاهزاده رضا پهلوی گفتن که این در نتیجه ماهیت وجودی جمهوری اسلامی هست که ایده دولت ملت رو انکار کرده و یک سیاست تاخگرایانه‌ای نسبت به کشورهای منطقه داره و در پی تشکیل خلافت اسلامی در سراسر منطقه است. اگر نگاه بکنیم قبل از تهدید جمهوری اسلامی اساسا نیازی نبود که آمریکا و کشورهای دیگه در بحرین، در قطر، در امارات، در عربستان سعودی هزار سرباز مختلف داشته باشند. ایران در واقع عاملی بود برای صلح و ثبات در منطقه خاورمیانه و مهم هستش که این نظریات به گوش جریان‌های مختلف برسه. همونطور که شاهزاده تاکید کردن، ما برای تغییر رژیم در ایران به دنبال اجازه این کشورها و این جریان‌ها نیستیم و یا ما به اصطلاح انتظار کمک مالی و چیزایی از این قبیل نداریم. در واقع یک تعامل سازنده بر اساس احترام متقابل که منافع هر دو طرف رو تضمین بکنه. ممنونم از شما. نوید محبی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ما. نماینده حقوق بشر سازمان ملل در امور حقوق بشر ایران گفته آمریکا در دوران بایدن هیچ راهبردی برای جمهوری اسلامی نداره. جاوید رحمان با اشاره به فقدان استراتژی دولت بایدن برای مقابله با جمهوری اسلامی و حمایتش از گروه‌های شبه نظامی نیابتیش در خاورمیانه گفته رژیم از نبود یک دیدگاه منسجم در وزارت خارجه آمریکا سوء استفاده کرده. متیو میلر، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، با رد این اظهارات با تاکید بر کلیت سیاست آمریکا گفته کاخ سفید به صراحت اعلام کرده که متحد به اینه که ایران هرگز نتونه به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه، تحریم‌های متعدد علیه ایران وضع کرده و با شرکاش در منطقه از طریق اقدامات دیپلماتیک برای مقابله با نفوذ جمهوری اسلامی و حمایتش از تروریسم کار میکنه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، کسی که در واشنگتن دی سی اینور اونور در محفل‌های مختلف باشه بارها شنیده که خیلی‌ها میگن فقط آقای جاوید رحمان نیست که دولت بایدن یک سیاست منسجم در قبال جمهوری اسلامی نداره. ببینید، جلسه‌ای که آقای جاوید رحمان داشته است با دو تا از کارگروه‌های حقوق بشری کنگره که دو حزبی هم هست، هم جمهوری خواهان عضوش هستند و هم دموکرات‌ها، و در پس این جلسه که برگزار شده از آقای جاوید رحمان داشته بهشون توضیح میداده در مورد وضعیت حقوق بشری در ایران و مناطق دیگری که ایشون برش نظارت دارد. خبرنگار ایندیپندنت از ایشون سوال پرسیده است در مورد جمهوری اسلامی و سیاست دولت بایدن و ایشون فقط نگفته است که وزارت خارجه سیاست مشخصی ندارد، گفته است دولت بایدن کلاً استراتژی ایران ندارد. اینا هم قبلا در کنگره آمریکا بارها بقیه میگفتن. اگر شما نگاه کنید روز اول اگه بذارید کارهایی که دولت بایدن کرده است از روز اول روی تایملاین تا الان، خودشون بارها حرف خودشون رو نقض کردن. روز اول اومدن گفتن تحریم‌های دولت ترامپ بیهوده بوده است و ایران رو تحریک کرده است و ما این رو تغییر خواهیم داد. الان خودشون یکی از نقاطی که بهش افتخار میکنن، همین آقای متیو میلر در مصاحبه با ایندیپندنت گفته است، این است که ما 400-500 تحریم جدید بر جمهوری اسلامی اعمال کرده ایم. مخالف اون چیزی است که دقیقاً همین دولت در ابتدای اومدن آقای بایدن میگفت. و اینکه جاوید رحمان
که اصولا یک شخصیت کاملا فراحزبی است. ایشون یک شخصیتی حقوق بشری، معمولا این افرادی که گزارشگرای حقوق بشر هستن سعی میکنن خودشون وارد سیاست نکنن یا جملاتی نگن که بعداً یک حزب رو برنجونه یه حزب دیگر رو خوشحال بکنه. وقتی این صحبت ها رو به این وضعیت، من تا حالا یادم نمیست کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد بیاد دولت آمریکا رو متهم بکنه که شما اصلا استراتژی ندارید و بعد هم دولت بایدن رو در بخشی از همین گفتگو با ایندیپندنت آقای رحمان متهم کرد که هر وقت که دولت آمریکا، دولت‌های مختلف آمریکا به نفع خودشون هست مستقیم میرن با رژیم جمهوری اسلامی معامله میکنن، از جمله اون معامله‌ای که به آزادی چندین ایرانی آمریکایی که در بند جمهوری اسلامی بودند اینجا بهشون میگفتن گروگان، اون گروگان‌ها رو آزاد کرد. دولت بایدن 6 میلیارد دلار پول داد به جمهوری اسلامی. آقای جاوید رحمان از این مسئله انتقاد کرد، گفت نباید با رژیم‌های مثل جمهوری اسلامی اینجوری وارد معامله شد. هر وقت دولت آمریکا خودش صلاح میدونه بخواد افراد خودش رو آزاد کنه میره با اونها مستقیم حرف میزنه، ولی در موارد دیگه سکوت کرده است و نشسته است و میذاره جمهوری اسلامی پهپاد بفروشد به روسیه یا بیاد کمک کند به نیروهای نیابتی یا فشار بیاورد به اسرائیل و قصه الهازا که همه شما میدانید. ممنونم از تو آرش حلایی، همکارم از کنگره آمریکا. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، این نه مارکو روبیو، نه تد کروز، نه دونالد ترامپ که دولت بایدن رو مورد انتقاد قرار میده در مورد سیاستش در مقابل ایران. جاوید رحمان، چهره به قول همکارم فراجناحی از سازمان ملل، داره میگه دولت بایدن هیچ سیاست روشنی در مقابل وضعیت حقوق بشر جمهوری اسلامی نداره. این چقدر مایه رسوایی هست برای دولت فعلی آمریکا؟ به هر حال نگاه کنیم که در طی چند سال گذشته ایالات متحده کجا ایستاده و دولت جمهوری اسلامی کجا ایستاده و آیا اون سیاست‌هایی که در نظر داشتن از اول دولت آقای بایدن تونسته که اعمال بشه، تونسته که آمریکا رو جلو ببره و اون خطرات و نگرانی‌هاشون رو کاهش بده یا نه. یک نکته رو آقای رحمان مطرح می‌کنه که به نظرم مهم هست و ایشون میگن که وقتی که شما دارین با یک رژیمی مقابله می‌کنین که دائما حقوق شهرونداش رو نقض می‌کنه، باید در راهبردی که دارین ثابت قدم باشین، بعد راهبردتون منسجم باشه. همونطور که شما اشاره کردین، وقتی که شما ثابت قدم نباشید و مثلا یه موضوع رو بگیرین و بگین بیاین در این مورد صحبت بکنین و سر موضوع دیگه شل باشین و چشماتتون رو ببندین یا جدی نباشین، اون موقع فرصت میدین که رژیم بازی خودش رو جلو ببره، فرصت میدین که زمان بخره، فرصت میدین که ائتلاف‌های جدیدی رو شکل بده و فشاری که ایجاد شده رو چیکار بکنه؟ دور بزنه و اهرم‌های فشار خودش رو تقویت بکنه. بنابراین اتفاقی که در چند سال گذشته افتاده این مسئله هستش که مثلا اینا اومدن گفتن ما برنامه‌مون این هستش که فقط سر مسئله هسته‌ای که برنامه بسیار مهمی هم هست، مسئله امنیت بین‌الملل هست، باید هم حل بشه. بیام رو سر این توافق بکنیم، برگردیم به اون توافقی قبلا داشتیم، بعد حوزه‌های دیگر رو کاملا رها کردن یا در مورد اونها سختگیری نکردن یا این اجزای سیاست راهبردیشون در واقع به هم ارتباط نزدیک نداشت. این هستش که از اون حفره‌ها جمهوری اسلامی استفاده کرد، ائتلاف‌های جدیدی رو شکل داد، فشارها رو دور زد و الان ببینیم که ایران کجا هست، ایالات متحده کجا هست و الان یه نفری که تمام این سالها کارش حقوق بشر بوده، کارش این بوده که گزارش بنویسه، وضعیت حقوق بشر رو رصد بکنه، بحثش این هستش که دولت آقای بایدن سیاست راهبردی منسجمی نداره. حدس می‌زنم یه مقدارش هم متأثر از سرنوشت رابرت ملی اینطور نیست، چون بالاخره خوب بد هر جوری که یه نفر بخواد نگاه بکنه، رابرت ملی سکان این سیاست آمریکا در مقابل ایران رو در دست داشت و ناگهان بدون توضیح روشنی تا این لحظه از سمت دولت آمریکا از کارش کنار گذاشته شد. قطعاً خب این صدمه بسیار زیادی زد. اگر واقعا یک سیاست راهبردی بود که ایشون جاش جلو می‌برد، با رفتن ایشون عملاً کسانی که جایگزین شدن اون نگاه کلان رو به موضوع نداشتن و فرصتی هم نداشتن که به هر حال بتونن که مسیرهای جدید رو جایگزین بکنن و ایران هم در جای دیگه بود و اتفاقات مختلفی در جهان رخ داده بود، مثل جنگ در اوکراین، الان مسئله غزه و اینها همه تاثیر گذاشت روی سیاست ایران، چون عوامل متعددی در بازی ایران و آمریکا نقش دارن و از این میشه گفتش که به هر حال بسیار وضعیت پیچیده‌ای رو برای دولت مردای آمریکا ایجاد کرده، چه الان که آقای بایدن هست و چه حتی اگر در ماه نوامبر آقای ترامپ انتخاب بشه، باز این مسئله ایران مسئله بسیار دشواری خواهد بود. یکی از حوزه‌ای که ایشون بهش اشاره کرده همین ثابت قدم نبودن در خصوص مسئله گروگان‌ها هست. ببینید مسئله تبادل زندانی‌ها که از زمان آقای اوباما باب شد، بله حیات زندگی شهروندان ایرانی آمریکایی بسیار مهم هست، اما
مسیری رو باز کردن که به یک جور سیاست در جمهوری اسلامی تبدیل بشه، به یک رویه تبدیل بشه که خیلی هم خطرناک است و به هر جون افراد بسیار بیشتری رو در معرض خطر قرار میده. به نظر من کار بسیار اشتباهی بود. هم آقای اوباما این کارو کرد، هم آقای بایدن این کارو کرد. خب خیلی میگن که اون 6 میلیارد دلاری که آزاد شد بالاخره پول خودشون بود، میتونستن بگیرن، ولی این که اساسا این رو در قالب یک تبادل زندانی به ایران دادن به نظر من کار بسیار خطرناکی بود و در حالی که میتونستن که سیاست دیگه‌ای رو در واقع در نظر بگیرن. ایالات متحده همگام با اروپا میتونستن که از مکانیزم‌های بین‌المللی استفاده کنن، اتحادیه اروپا، سازمان ملل، و برن دنبال ایران که اساسا این مسئله گروگانگیری رو متوقف کنه، اینقدر هزینه سیاسیشو بالا ببرن، هزینه اقتصادیشو بالا ببرن که ایران دیگه سراغ این چنین مکانیزمی نره. ولی الان یک کاری کردن که اساسا این گروگانگیری و اینها شده یک سیاست، یه بخشی از ابزار سیاست خارجی جمهوری اسلامی. بنابراین وقتی شما بغل هم میذارین این سیاست‌گذاری مختلف رو و اقدامات مختلف آمریکا رو، به این جنبندی میرسید که قطعا در مورد ایران یک سیاست منسجم واحد در واقع وجود نداشته و از این فرصت‌ها و حفرهایی که وجود داشته جمهوری اسلامی هم بسیار استفاده کرده. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان. CNBC در گزارشی نوشته رهبران ناتو به دنبال تشکیل ائتلافی ضد ترامپن. این گزارش میگه یکی از چالش‌ها برای سران ناتو احتمال پیروزی دونالد ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری آمریکاست. ترامپ در آخرین دوره ریاست جمهوریش روابط پرتنشی با ناتو داشت و پیشتر گفته بود اگر دوباره به کاخ سفید برگرده، در صورتی که اعضای ناتو مورد حمله نظامی قرار بگیرن اما به هدف هزینه دفاعی ائتلاف یعنی 2% از تولید ناخالص داخلی سالانه‌شون نرسن، از متحدانش دفاع نمی‌کنه. بر اساس گزارش‌ها چند مقام بلندپایه اروپایی که برای شرکت در نشست ناتو به واشنگتن رفتن با مشاور ارشد سیاست خارجی ترامپ دیدار کردند. انتظار دارم که صرف نظر از نتیجه انتخابات آمریکا به 3 دلیل متحد قوی و سرسخت ناتو باقی بمونه. یکی اینکه داشتن یک ناتو قوی به نفع امنیت آمریکاست. بودن ناتو برای اروپا و آمریکا مفید و خوبه. ناتو ایالات متحده رو قوی‌تر و امن‌تر میکنه، چون آمریکا در ناتو چیزی داره که هیچ قدرت بزرگ دیگه‌ای نداره و اونم داشتن بیش از 30 دوست و متحده. روسیه اینو نداره، چین هم اینو نداره. آمریکا ناتو رو داره و این ایالات متحده رو قوی‌تر میکنه. همکارم سمیرا قرایی از محل نشست اجلاس ناتو در واشنگتن دی سی با ما. سمیرا، در دور قبلی زمامداری آقای ترامپ هم روابط پرتنشی با ناتو داشت، به خصوص سر فشاری که به کشورهای عضو می آورد برای هزینه کردن 2% تولید ناخالص داخلیشون روی هزینه‌های ناتو. الان اما ناتو در شرایط بسیار متفاوتی قرار داره با توجه به جنگ اوکراین. چقدر این نگرانی رو میشه در رهبران ناتو دید؟ همینطوره. بحثی که آن زمان ترامپ با ناتو داشت، مشکل اساسی که داشت این بود که چرا این کشورها تولید ناخالص داخلیشون رو یک درصدی که تعیین شده رو برای سالیان سال، برای دهه‌ها تعهدی که داده بودند رو بهش عمل نکردند. این 2% تولید ناخالص داخلی رو چرا هزینه‌اش رو صرف ناتو و بهبود وضعیت دفاعی خودشون نمی‌کنند. الان ما جای متفاوتی ایستادیم. یعنی در 10 سال گذشته، از سال 2014 3 کشور بودند که به اون 2% از تولید ناخالص داخلی کانتریبیوشن خودشون، سهم خودشون به وضعیت دفاعی و دادن پول به ناتو رو رسونده بودند. الان 23 کشور از 32 کشور به این وضعیت رسیدند. نمیشه گفت که اینها به خاطر ترامپ این کار رو کردن. وضعیت روسیه و اوکراین یکی از دلایل اساسی است که این کشورها به این سمت رفتن، به سمت بهبود وضعیت نظامی خودشون رفتن. به عنوان مثال کشور لهستان که روز گذشته هم با آقای بایدن یک قرارداد نظامی عظیمی رو امضا کردن. 2 میلیارد دلار دارن از ایالات متحده وام میگیرن برای بهبود وضعیت نظامی و ارتش خودشون. این کشورها این تعهدات رو به جا آوردن. پس اونطور که به نظر میرسه و یکی از مقام‌های آگاه اتحادیه اروپا هم به BBC جهانی گفته، آقای ترامپ دلیل چندانی دیگه نداره برای اینکه بخواد به ناتو خورده بگیره. به هر حال این اتفاقی هست که افتاده. بریتانیا هم داره به سمت 3.5% از میزان تولید ناخالص داخلیش و اعطاش به وضعیت نظامیش میره. در نتیجه
باید ببینیم که آقای ترامپ به اون صحبت‌هایی که می‌کرد، این که ناتو رو یک پیمان از مد افتاده مینامید، همچنان اون صحبت‌ها رو ادامه خواهد داد یا نه. بحث بایدن و ترامپ اینجا در نشست ناتو سایش بسیار سنگینه. هیچ کدام از مقام‌های کشورهای اروپایی اعضای ناتو به شکل عمومی و رسمی نگفتند که نگران این وضعیت هستند، نگفتند که نگرانن از این که ترامپ بخواد بیاد، ولی یکیشون هست که به شکل گمنام گفته که مثل یک دلپیچ است در دل تمامی سران اعضای ناتو، اینکه چه اتفاقی خواهد افتاد، اینکه مبادا ترامپ برگرده، ما با اون حمایت‌هایی که از اوکراین می‌کردیم اگر ترامپ برگرده چه خواهیم کرد. شاید اون حمایت‌ها بخواد کمتر بشه. در حال حاضر این برای کشورهای عضو ناتو بسیار مهم است که این حمایت‌ها از اوکراین و تقابل با روسیه ادامه پیدا بکنه. صحبت‌هایی کرده رئیس جمهوری فنلاند در رابطه با این فضای سمین دوگانه‌ای که الان در ایالات متحده وجود داره. بریم بشنویم این صحبت‌ها رو. اگه نگرانی در مورد آمریکا وجود داشته باشه، قطبی شدن فضای سیاسیه. باید اعتراف کنم که خیلی سمیه. اما من با 15 سناتور دیدار کردم و همونطور که تو سنا متوجه شدم، حمایت قوی دو حزبی از اوکراین و همچنین ناتو وجود داره و اجازه بدین اینو بگم که مهم نیست چه کسی به عنوان رئیس جمهور آمریکا انتخاب میشه. جو بایدن یا دونالد ترامپ. ایالات متحده همچنان یه ابرقدرت باقی میمونه. و برای این کار به متحدانی نیاز داره که قوی باشن و قوی ترین متحدانش در واقع از اروپا هستن. ما یه اتحاد مبتنی بر ارزش هستیم. 32 عضو در اتحادی مبتنی بر دموکراسی. بنابراین این ایده که آمریکا به اروپا پشت میکنه رو نمیتونم قبول کنم. قراری از محل برگزاری اجلاس با ماست که ایالات متحده ببخشید ادامه بده. عذر میخوام فردا میشنوم. نه ادامه بده ببخشید. فردا چیز مهمی که اینجا در ایالات متحده وجود داره و میخوان این رو خواهش میکنم این رو میخوان بفروشند به افکار عمومی، این که حمایت از ناتو و حمایت این گونه از اوکراین حالا در شرایط فعلی در مجموع ناتو یک حمایت دو حزبی هست. روز گذشته تولد 75 سالگی ناتو رو اینجا در اودیتوریوم ملون جشن گرفتند. یک ویدیو 10-12 دقیقه پخش کردند از تاریخچه ناتو و اینکه چگونه به بشریت خدمت کرده، به صلح و ثبات در اروپا خدمت کرده. یک نقل قول از کندی آوردن و یک نقل قول از ریگان. تأکیدشون هست بر اینکه هر دو حزب دموکرات و جمهوری خواه پشت ناتو هستند. با این همه آقای ترامپ رو نمیشه که نماینده سنتی حزب جمهوری خواه به شمار آورد. یک دو اینکه 4 سال رو زندگی کردند کشورهای عضو ناتو با آقای ترامپ و میدونن که وضعیت چگونه است. در شرایط فعلی وقتی که ما حرفای خانم پلوسی رو داریم، وقتی مقاله جورج کلونی در نیویورک تایمز رو داریم که به شدت به آقای بایدن حمله کرده، در همین امروز صحبت از این هست که آقای بایدن باید تجدید نظر بکنه در کاندیداتوری خودش، در نامزدی خودش. خب اینجا سران کشورهای عضو ناتو هم هستند، نگرانند، اینها رو میشنون و اینها رو میبینند و نگرانند از این که چه آینده‌ای برای آمریکا اتفاق خواهد افتاد و کمک‌های خودشون، اون ائتلافی که دارن، این استحکامی که در این چند ماه چند سال بعد از حمله روسیه به اوکراین ایجاد کردن، این رو حتی با آمدن ترامپ بخوان چگونه حفظ بکنند. ممنونم از تو سمیرا قرایی از محل برگزاری اجلاس ناتو در واشنگتن. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، برای نزدیک به نیم قرن بالاخره این کشورهای عضو ناتو یک اطمینان خاطری داشتن که بزرگترین ارتش جهان ایالات متحده آمریکا همیشه همراه اونها خواهد بود در صورت یک حمله احتمالی، به خصوص از سمت فدراسیون روسیه. ولی الان از یک طرف می‌بینن که دولت فعلی آمریکا رهبریش در دست آقای بایدن سوال انگیز از خیلی جهات. از طرف دیگر یک نامزد دیگری حزب جمهوری خواه داره که بارها تهدید کرده که از ناتو حمایت نخواهد کرد اگر کشورهای عضو به اندازه کافی پولهاشون رو پرداخت نکنن. و از طرف دیگه در مورد اوکراین هم به نظر نمیرسه که خیلی علاقه‌ای به حمایت گسترده‌ای که الان دولت آمریکا داره انجام میده داشته باشه. 75 سال الان اتحادیه ناتو به عنوان قدرتمندترین بلوک سیاسی و نظامی دنیاست. بعد از ایالات متحده کشورهای دیگه ناتو رو 29 تا دیگر رو که بودجه نظامیشون رو نگاه بکنید، حدوداً 400 میلیارد دلار عملاً دومین بودجه نظامی دنیا حساب میشه. ایالات متحده بذارین کنار، حتی از چین یا روسیه هم بیشتر است. این پولی که بریتانیا، فرانسه، آلمان، کانادا، لهستان، چک، غیر و ذالک خرج دفاعشون میکنن.
من اینو دلیل داره که هیچ کس از تیم امنیت ملی آقای ترامپ از ایشون حمایت نمیکنه و از وزرای خارجه‌اش میگن ایشون خطری است برای امنیت ملی. وزرای دفاع منسوب خود ترامپ میگن خطری است برای امنیت ملی. مشاورین امنیت ملی سابقش آقای جان بولتون میگه ترامپ خطری است برای امنیت ملی. سپهبد مکمستر، نمیدونم وزیر دفاعش ارتش بود مارس، بعد از اونم دکتر اسپر، وزرای خارجه‌اش تیلرسن و پامپو. تقریبا هر کسی که ارتشی و توی وزارت خارجه یا وزارت دفاع بود و سر در میاره از امنیت ملی میگوید آقای ترامپ فاجعه است برای امنیت ملی. متاسفانه آقای بایدن با این وضعیتی که داره و با این مشکلات جسمی و اینکه خب دارد انتخابات به حزب دموکرات رو عملا به مرز شکست میبره، اگر ترامپ دوباره رئیس جمهور بشه بارها گفته که میخواد جنگ اوکراین رو خاتمه بده. حرفی مضحک. یک شبه چجوری میخواد؟ مگر اینکه بخواد خطه‌های از اوکراین رو تقدیم بکنه دو دستی به پوتین. ببینید اونایی که فکر میکنن ترامپ مثلا میاد و کمر جمهوری اسلامی رو میشکنه، اینها جمهوری اسلامی و پوتین در یک جبهن و آقای ترامپ یکی از بهترین موهبات بوده برای پوتین و دوباره موهبه‌ای خواهد بود برای آقای پوتین که فشار روی این کم بشه. این همه حدوداً 100,000 اندی کشته داشته ارتش روسیه و تلفات داشته در اوکراین. این پس نکته اول. نکته دوم، از لحاظ خرج نظامی دیگه این بهانه رو نداره ترامپ، ولی هنوز حرفای بیدر پیکر میزنه که بله من اگر بخوام بیام ممکنه که نه دفاع نکنم از کشورهای ناتو. حرفی هست که ممکنه خیلی از مردم بگن آره چرا ما باید بریم از کشورهای دیگه دفاع کنیم. پیمانی 75 ساله ایالات متحده الان تقریبا در هر نقطه دنیا پایگاه نظامی داره. ما 11 فرماندهی بهش میگن combatant command، فرماندهی رزم داریم. 7 تاش جغرافیاییه، 4 تاش نیازیه. اون 7 تا جغرافیایی میشه اقیانوس آرام اطلس، سنترال کمند که مال خاورمیانه است، اروپا، آفریقا، جنوب که میشه آمریکای لاتین و غیره. 4 تا هم فرماندهی نیازی داریم. سایبر کمند، سایبر، ترانسپورتیشن که میشه حمل و نقل، اسپشیال اپریشنز نیروهای ویژه و اون یکی هم استراتژیک، چیز به قول معروف راهبردی. این 4 تا اینا 11 تا فرماندهی 4 ستاره است. موقعی که آقای ترامپ می اومد خیلی از این فرماندهی ها حتی نیروی کافی نداشت. خیلی از این کشورهایی که فرماندهی ها رو در کشورهای خودشون میزبان بودن، ایالات متحده سفیر تو این کشورها نداشت. یک دلیلی هست که ببینید تقریبا تمام افراد سرشناس امنیت ملی و وزارت خارجه و وزارت دفاع خود ترامپ میگویند ایشون خطری است. من واقعا درک میکنم این نگرانی متحدین. در دوران زمامداری قبلیش هم آقای ترامپ که از ناتو خارج نشد یا کمکاش رو محدود نکرد، یک حرفی میزنه که بالاخره در خود پیمان هم آمده که 2% از تولید ناخالص داخلیشون رو این کشورها، این 31 کشور دیگر عضو هم باید پرداخت بکنن دیگه. خیلی حرف بیراهی نیست نه؟ این حرف بیراهی نیست، ولی موقعی که میگه من میخوام از ناتو بکشم بیرون، یا موقعی که میگه من از متحدین ناتو دفاع نمیکنم، یا موقعی که جلوی گسترده تر شدن و ساختار نظامی روسیه وای نمیسته، یا موقعی که اجازه میده به روس‌ها. ببینید اصلا دلیل استیضاح اول ترامپ چی بود؟ استیضاح اول ترامپ این بود که یک سرهنگ در شورای امنیت ملی با آقای ویندمن شنید که آقای ترامپ دارد عملاً بلک میل اخاذی میکند از دولت زلنسکی. میگه من بهت اسلحه نمیفروشم تا تو فلان کار رو برای من نکنی و مخالفین سیاسی منو دنبالشون رو براشون پرونده سازی نکنی. این دلیل استیضاح اول ایشون بود دیگه. این نشد مملکت داری. بحث آقای ترامپ دقیقاً حالا کاری میکنه، اونایی که فکر میکنن ایشون دست راسته چه، ولی آقای ترامپ دقیقاً کاری میکنه که یکی از رویاهای چپ افراطی بوده در این مملکت. ایالات متحده از ناتو بکشن بیرون، ایالات متحده از معاهدات امنیتیش بکشن بیرون. الان راست افراطی، پوپولیست و چپ افراطی خیلی شباهاتی به هم دارن. هر دو میخوان ایالات متحده رو منزوی کنن، هر دو از طریقی یا به چین و ونزوئلا یا به کوبا یا مثلا به ارزم بزرگ شما روسیه پوتینی نزدیکن. اینکه راست افراطی در این مملکت پوتین رو کعبه آمال و معبد خودش میبینه بالاخره مشکل سازه. در هر صورت مشکل الان اینجاست. آقای بایدن درسته برای اتحادیه ناتو خیلی خوب بوده، سوئد و فنلاند بعد این همه سال عضو شدن، ناتو در اوج قدرت خودشه، ولی به خاطر این وضعیت سیاسی که در این مملکت داره و اگر انتخابات رو ببازه متاسفانه این کابوس متحدین ما هم به حقیقت میپیونده. ولی از اون طرف در کرملین و در مسکو و آقای پوتین بسیار شادی خواهند کرد که کسی مثل ترامپ دوباره میاد به کاخ سفید. ممنونم از شما آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی و ممنونم از شما برای همراهیتون با 24 امشب.